مادر بزرگم همیشه میگفت قلبت که بی زد بدون که عاشقی، اشکت که بی اختیار سرازیر شد بدون که دلتنگی، شبت که بی خواب گذشت بدون که نگرانی، روزت که بی شوق آغاز شد بدون که ناامیدی، سینت که بی جا آه کشید بدون که پر حسرتی، دلت که بی دلیل گرفت بدون که تنهایی. امروز تو نیستی مادر بزرگم، اما من به همه اون حرفات رسیدم. ای کاش قبل رفتنت چاری وقتایی که برام پیش بینی کردی رو هم به هم میگفتی، اما تو نیستی و الان هر روز من شده حرفای تا